سلام به کانال زنگ آشپزی، خوش اومدید. بریم با هم طرز تهیه این مربای خوشرنگ و شفاف و خوشمزه و این شربت توت فرنگی خوش‌عطر و رنگ رو ببینیم. مواد لازم: توت فرنگی 1 کیلو که من توت فرنگی ها رو شستم و گذاشتم آبش بره و خشک شه. برای مربا بهتره که از توت فرنگی بوته‌ای و کوچیک استفاده کنین تا نیازی به برش زدن نداشته باشه. همچنین سعی کنین از توت فرنگی رسیده و نرم استفاده نکنین که حین پخت له نشه. شکر 1 کیلو که باید هموزن توت فرنگی باشه. و جوهر لیمو 1/4 قاشق چایخوری که میتونیم به جای جوهر لیمو از 2 قاشق آب لیمو هم استفاده کنیم. خب برای شروع کلاهک سبز توت فرنگی ها رو میگیریم. برای اینکه توت فرنگی شکلش حفظ شه بهتره که این کار رو با دست انجام بدید و اگه با چاقو میخواین برگا رو بگیرید سعی کنید توت فرنگی رو زیاد برش نزنید تا ظاهر بهتری داشته باشه. اگه یه سری از توت فرنگی ها بزرگتر و درشتر بودن یه برش بزنید تا هم اندازه بقیه توت فرنگی شه تا زمان پخت بیشتری لازم نداشته باشه نسبت به توت فرنگی های ریزتر. خب من کلاهک همه توت فرنگی ها رو با دست جدا کردم و چون توت فرنگی هم نرم نیست ظاهرش اصلا تغییری نکرد. حالا داخل یه ظرف یه لایه از توت فرنگی ها میریزم و روی توت فرنگی ها یه لایه از شکر میریزم. دوباره یه لایه توت فرنگی و یه لایه شکر. و همین کار رو لایه به لایه ادامه میدم. و باقی مونده شکرم میریزم روی آخرین لایه. خب حالا در ظرف رو میذارم و اجازه میدم یه شب تا صبح یا حدود 10-12 ساعت تو یخچال بمونه تا توت فرنگی آب بندازه. نیازی به اضافه کردن آبم نداره چون خود توت فرنگی آب میندازن. خب ببینید توت فرنگیامون به چه حالت در اومدن. خوب آب انداخته. اگه توت فرنگی آب ننداخت میتونید هر از گاهی خیلی آروم زیر و رو کنین و کمی ظرف رو تکون بدین و بعد دوباره بذارینش تو یخچال. البته اگه یه مقدار از شکر بمونه اشکال نداره. برای پخت مربا از ظرفی استفاده کنین که گنجایش 2-3 برابری مربا رو داشته باشه چون مربا خیلی سریع کف میکنه و سر میره. ببینین من بعد اینکه مخلوط توت فرنگی و شکر ریختم تو ظرف حدود 2/3 ظرفم خالی مونده تا حین پخت اگه مربا کف کرد مجبور نشم که حرارت رو یکم زیادش کنم. میذارمش رو حرارت زیاد و فعلا همش نمیذارم تا شکر حل شد شروع به جوشیدن کنه چون الان شکرمون حل نشد و اگه همش بزنین توت فرنگی ها له میشن. خب ببینید الان شکر کاملا حل شد و مربای ما شروع کرد به جوشیدن. از زمانی که جوش اومد اجازه بدین 10 دقیقه توت فرنگی ها همراه شربت بجوشن و بپزن. نیازی نیست که در ظرفم بذارین چون سریع کف میکنه و سر میره. باید حواستون بهش باشه و بالا سرش باشین تا سر نره مرباتون.
حین جوشیدن مربا کفای روشن بگیرید تا مربای شفافتر و با کیفیت تری داشته باشید. حرارت هم هی کم و زیادش نکنید و بذارید با همون حرارت بالا بپزه، چون اگه حرارت رو کم و زیاد کنین رنگ مرباتون تیره میشه و اگه مربای توت فرنگی رو با حرارت کم بپزین امکان داره توت فرنگی ها له شن. اگه حین پخت مربا کف کرد و بالا اومد میتونیم به این شکل همش بزنین تا سر نره. ببینیم بدون اینکه حرارت رو کمتر کنم این روش هم زدنم باعث شد مربا سر نره و بیش از حد کف نکنه. یه دقیقه آخر جوهر لیمو یا آب لیمو رو اضافه کنین تا مربا شکرک نزنه و شفافتر شه. و هم بزنین و بزنین حدود 1 دقیقه مربا بجوشه. خب حالا توت فرنگی رو از داخل شربت جدا میکنم تا له نشن و رنگشون زیاد تغییر نکنه. ببینید چه خوب شکل و رنگ توت فرنگی ها حفظ شده؟ خب من همه توت فرنگی ها رو از شربت خارج کردم. حالا دوباره کفای روی شربت رو میگیرم و اجازه میدم شربت حدود 10 دقیقه بجوشه تا غلیظ شه. حرارت هم کمش نمیکنم و میذارم با همون حرارت بالا بجوشه. و برای اینکه شربت سر نره به همون روش که مرحله قبل گفتم میتونید همش بزنید تا مانع سر رفتن شربت شه. ببینید به این شکل. بعد 10 دقیقه توت فرنگی ها رو دوباره میریزم تو شربت. و اجازه میدم حدود 3-4 دقیقه هم تو شربت قوام اومده بجوشه و به غلظت برسه و آماده شه و بعد حرارت رو خاموش میکنم. خب بعد 3-4 دقیقه مربای من آماده شد و به قوام لازم رسید و من حرارت رو خاموش کردم. برای تست کردن غلظتش هم میتونید یه قاشق ازش بردارین و بریزین توی ظرف و بذارین سر شه. اگه غلیظ بود یعنی مربا آماده است، چون بعد اینکه مربا سر شد غلیظ‌تر میشه. خب اینم از مربای خوش رنگ و شفاف ما. ببینید توت فرنگی اصلا له نشدن و رنگشون زیاد تیره نشده و ظاهر توت فرنگی به خوبی حفظ شده. خب حالا توت فرنگی رو همراه کمی شربت برمی‌دارم و به عنوان مربا ازش استفاده میکنم. و این شربت خوش رنگ هم از یه توری الک ریزت میکنم و صافش میکنم و میریزم توی شیشه دردار و خشک و تمیز تا برای درست کردن شربت توت فرنگی ازش استفاده کنم. خب اینم از شربت توت فرنگی خوش رنگ ما. اجازه بدین کاملا خنک شه و بعد درش رو ببندین و بزنین توی یخچال. و اینم از مربای توت فرنگی. ببینی شربت چه خوب ته‌نشین شده و سریع تو آب حل نمیشه؟ امیدوارم شما هم این شربت خوشمزه و مربای خوش رنگ رو درست کنین و از خوردنش لذت ببرین. دوستای عزیزم ممنونم از همراهیتون. لطفا اگه این ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنین، کانالمو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اگه ویدیو جدیدی گذاشتم با خبر بشین.